یک زن در فاریاب تیرباران شد. شورای امنیت ملل متحد در مورد پیشنهادات ارزیابی مستقل افغانستان رأی گیری می کند و طالبان به پایان رهبریشان در افغانستان مهر تایید گذاشتند. مشروع خبرها. منابع مهری در ولسوالی المار فاریاب می گویند که یک زن در این ولسوالی تیرباران شده است. یک منبع مهری گفت که این زن بیبی رعنا نام داشت و هفته گذشته در روستای نواباد ولسوالی المار توسط مرد به نام محمد معروف به قتل رسیده است. منبع گفت که محمد معروف پس از تیرباران این زن از ساحه فرار کرده است، اما طالبان یک میر سلاح کلاشنیکوف را از پدر متهم ضبط کرده است. انگیزه قتل و جزئیات بیشتر درباره مقتول و قاتل در دست نیست. آمار قتل از جمله قتل‌های مرموز اخیراً در برخی از ولایت‌ها به ویژه فاریاب افزایش یافته است. شورای امنیت ملل متحد در مورد پیشنهادات ارزیابی مستقل افغانستان رأی گیری میکند. شورای امنیت ملل متحد پس از چاشت روز جمعه به وقت نیویورک پیشنویس قطعنامه تازه روی ارزیابی مستقل ملل متحد در افغانستان را برای گیری میگیرد. این شورا گفته بود که این پیشنویس از سوی ژاپن و امارات متحده عربی پیشنهاد شده و توصیه های بعد از ایجاد افغانستان سلامی است که به گونه کامل با جامعه جهانی مدغم گردد را شامل می شود. به گفته این گزارش، بر رسمیت شناسی مشارکت کامل زنان در تمام رمانهای مربوط به این توصیه ها بخشی از پیشنویس است. شورای امنیت همچنان گفته است که چین و روسیه با تعیین فرستاده ویژه ملل متحد برای افغانستان مخالفت کرده است. شورای امنیت در آخرین روز کاریش در سال 2023 میلادی امروز ارزیابی فریدون سینلیغلو همان کننده ویژه ملل متحد برای افغانستان را برای گیری میگیرد. با گفته شورای امنیت، پیشنویس قطعنامه درباره ارزیابی را ژاپن و امارات متحده عربی پیشنهاد داده است. پیام آزادی مربوط به جبهه مقاومت ملی افغانستان در صفحه رسمی تویتر خود گزارش میدهد. درد یک شهروند ازبک افغانستان از گروه طالبان تروریست. گروه طالبان کاملا یک گروه فاشیستی و تقومی است که هیچ اهمیت به دیگر اقوام افغانستانی قائل نبودند و نیستند. یگانه خواست این گروه فاشیستی حذف 22 ملیت غیر پشتونی است. اگر دیگر اقوام بیدار و هوشیار نشوند، حذف خواهیم شد. این در حالی است که طالبان 3 جوان را هم در غرب کابل تیرباران کرده است. یک عضو ارتش دولت پیشین افغانستان تایید کرد که طالبان پسر او و 2 جوان دیگر را در دشت برچی غرب کابل تیرباران کرده است. محمد مهدیار به افغانستان انترنشنال گفت در این رویداد 2 نفر از این جوانان کشته شدند و 1 نفر دیگر زخمی شد. آقای مهدی گفت افراد طالبان در پازگاه اونچی در دشت برچی از مربوطات حوزه 13 امنیتی کابل پسر او و 2 جوان دیگر را متوقف کرده و سپس آنان را تیرباران کرده است. او گفت طالبان یک هفته بعد از این رویداد جسد پسر او را به اقوامش تحویل دادند. محمد مهدیار گفت ماموران طالبان در حوزه 13 به اقوام او جار دادند که جسد علی جمعه را بدون برگزار مراسم خاص و به طور خاموشانه دفن کنند. به گفته آقای مهدیار، زمانی که بزرگان محل از مسئولان طالبان در حوزه 13 امنیتی شهر کابل درباره دلیل تیرباران این 3 جوان پرسیدند، آنها گفتند این جوانان به دلیل توهین به مجاهدین کشته شده است. خانواده علی جمعه همچنین عکس‌های از جوانان تیرباران شده را به افغانستان انترنشنال ارسال کرده است. بازگشت از ایران به کابل به امید ادامه تحصیل. این افسر ارتش پیشین افغانستان گفت بعد از تسلط دوباره طالبان بر کابل در اثر 1400 او و خانواده‌اش مجبور شد از ترس انتقام‌گیری طالبان به ایران فرار کند. با این حال آقای مهدیار گفت علی جمعه پسرش به کابل برگشت تا بتواند در امتحان سراسری کنکور شرکت کند و وارد دانشگاه شود. او گفت او در آن زمان تصور نمی‌کردم که طالبان با کشتن پسرم بخواهند داغ بر دل من بگذارند. خانواده علی جمعه، سازمان ملل و جامعه جهانی میخواهد جلوی قتل‌های زنجیره‌ای طالبان در افغانستان را بگیرد و زمینه تأمین عدالت برای قربانیان را مساعد کند. زنان معترض افغان به یونما تعامل و باجدیهی به طالبان را خاتمه دهید. رژیم طالبان به نقض شدید حقوق بشر به ویژه حقوق زنان متهم است. زنان معترض در افغانستان به درخواست یونما مبنی بر تعامل بیشتر با رژیم طالبان واکنش نشان دادند. رضا تنبایوا رئیس دفتر هیئت معاونت سازمان ملل متحد در افغانستان از شورای نشست شورای امنیت گفته بود که باید با مقامهای رژیم این گروه تعامل بیشتر و گفتگو شود و به طالبان مشروعیت نمیبخشد. زنان معترض در افغانستان در حرکت تحت عنوان جنبش شنبه‌های ارغوانی با انتقاد از حضور نداشتن نمایندگان زنان افغان در نشست اخیر شورای امنیت سازمان ملل متحد گفتند سخنان و گزارش رضا تنبایوا ادامه سفیدنمایی طالبان و نادیده گرفتن خواست مردم افغانستان به ویژه زنان است.
در بیانیه این جنبش آمده است: ما از نشانی یعنی به نمایندگی مردم به ویژه از زنان دردمند و معترض در داخل افغانستان با محکومیت تعامل طلبی با طالبان از سوی رئیس یونما در افغانستان میپرسیم. با وجودی که طالبان در بیشتر از 2 سال گذشته در برابر خواسته های مشروع مردم افغانستان و جامعه جهانی هیچ گونه انعطاف پذیری نشان ندادند، درخواست تعامل بیشتر با این گروه بر چه اساس و محاسبات صورت میگیرد؟ جنبش شنبه های ارغوانی درخواست یونما برای تعامل بیشتر با طالبان را حمایت و باجدی به این گروه توصیف کرده است. این جنبش گفت: ما با ابراز نگرانی از احتمال معامله پنهانی و شدناک یونما با طالبان و تداوم حکومت نامشروع این گروه در افغانستان از خانم رضا تنبایوا میپرسیم. چه تضمین وجود دارد که تعامل و باجدی بیشتر به این گروه سبب بدتر شدن اوضاع افغانستان و نقض گسترده‌تر حقوق بشر شهروندان نشود و این کشور را به پناهگاه امن گروه های خارجی و خواستگاه تهدید امنیت و آسایش جانی تبدیل نکند؟ این زنان معترض از یونما خواستند که از تلاش برای تعامل بیشتر با طالبان خودداری کنند، زیرا دوام حکومت این رژیم باعث افزایش درد و رنج مردم افغانستان می شود. این زنان تاکید دارند که زنان معترض داخل افغانستان باید در نشست های مهم بین المللی شرکت کنند تا خواسته ها و نگرانی هایشان را مطرح کنند. در بیانیه جنبش شنبه های ارغوانی آمده است: ما جامعه جهانی و سازمان ملل متحد میخواهیم که از بدیل حکومت خودخوانده طالبان که حکومت مشروع دموکراتیک و غیر متمرکز است ترس نداشته باشند و با حمایت از بدیل حکومت خودخوانده طالبان به پایان بحران کنونی افغانستان کمک کنند. رژیم طالبان به نقض شدید حقوق بشر به ویژه حقوق زنان متهم است و این گروه با فرمان های زن ستیزانه بسیار از زنان و دختران را از فرصت های کاری محروم کرده است. طالبان به درخواست جامعه جهانی مبنی بر پایبندی به حقوق زنان اعتنایی نکردند و تاکید دارند که اجازه مداخله در امور داخلی افغانستان را به هیچ کشور یا سازمانی نمیدند. در دوران رژیم طالبان بسیار از دختران و زنان خانه نشین و به بیماری های روانی متعدد مبتلا شدند. طالبان اعتراض ها و راهپیمایی های زنان را با اسلحه و شمار از زنان معترض را نیز بازداشت کردند. اما زنان معترض در افغانستان همچنان به مبارزه مدنی مقابل طالبان ادامه می‌دهند. 2023 در افغانستان سالی که از بنبست گره باز نشد. افزایش حملات چریکی علیه طالبان و نقشه راه گودریج برای حل بحران افغانستان از مهمترین رویدادهای سیاسی سال 2023 افغانستان است. هرچند در سال 2023 برای مردم افغانستان اتفاق امیدوار کننده پیش نمی آمد و برعکس، مردم این کشور شاهد گسترده شدن دامنه فقر، بیکاری، محرومیت از حقوق شهروندی و ناامیدی بیشتر بودند. در سایه سرکوب شدید طالبان و نقض وسیع حقوق بشر، حوادث و رویدادهای سیاسی و امنیتی زیاد در این کشور رخ دادند که می تواند آنها را نشانه های از تغییر در اوضاع ساکن و بنبست جاری به شمار آورد. تشکر که تا این دم با ما بودید. برای ویدئوی بیشتر و تازه ترین خبرها کانال ما را سابسکرایب، ویدئوی من را لایک و با دوستانتان به اشتراک بگذارید. شب و روزتان خوش. خدا نگهدارتان.